اگرچه مسلمان ها خوبند، نجیبند، مهربانند، به پول علاقه چندانی ندارند، اما در عین حال ممکنه ته دلشون یه چیزی باشه که خب ما رفتیم این خونه های ثروتمندان یهودی رو اینجوری ویران کردیم، حالا که میخوایم از غنایمش ببریم پیغمبر ما میگه نبریم. برای خاطر این، برای اینکه این احتمال این حالت در برادران مسلمان منتفی بشه، آیه میفرماید که و ما آتاکم الرسول فخذوه، هرچه پیغمبر برای شما می آورد آن را بگیرید. که البته اینجا دو حرف هست، دو قول هست. بعضیا میگن یعنی اون پولی که پیغمبر به شما میده، اون تقسیم غنیمتی که به شما میکنه، اونو بگیرید. این به نظر انسان به خود بعیدتر میاد. اونی که به نظر نزدیکتر میاد اون احتمال دومی است که داده شده، یعنی اون چه پیغمبر از حکم، از فرمان خدا، از مصلحت اندیشی، از تدبیر امور جامعه میاره برای شما، اونو بگیرید، قبول کنید. و ما نهاکم عنه فانتهوا، اون چه پیغمبر شما را از اون نهی میکنه از او دست بکشید، بدانید که مصلحتتون در همین. هرچه قرآن و اسلام به ما میگه اینو ما عمل کنیم، این هدیه قرآنی را بپذیریم که همون احکام و نظام اسلامی است. و تقوا الله، تقوای خدا را پیشه کنید، که ذکر تقوا در اینجا بسیار مهمه. اینجا جایی است که نفس وسوسه می کند، انگیزه های مال دوستی در انسان بیدار میشه، فزونی طلبی خارج از حد انسان او رو زیر فشار قرار میده. اون چه که باید انسان رو در اینجا نگه داره اون مسئولیت معنوی انسان است که نامش تقواست. فاتقوا الله، تقوای خدا را پیشه کنید.